به این برنامه خوش اومدین. امروز میخوایم بریم سراغ کتاب فوق‌العاده قدرت عادت، نوشته چارلز داهیگ. آیا میدونستین تقریباً نصف کارهایی که هر روز انجام میدین واقعاً انتخاب خودتون نیستن؟ بیایم با هم بفهمیم چه نیروی پنهانی داره زندگی ما رو کنترل میکنه. خب این نیروی پنهان در واقع مغز خودتونه که روی حالت خلبان خودکار یا همون اتوپایلوت کار میکنه. یه لحظه به کارهای امروز صبحتون فکر کنین، از مسواک زدن گرفته تا چک کردن گوشی. واقعاً برای چند تا از این کارها آگاهانه تصمیم گرفتین؟ تحقیقات نشون میده که یه عدد حیرت انگیز یعنی 45% از کارهای روزانه ما عادت هستن، نه تصمیمای آگاهانه. خب چارلز داهیگ که یه خبرنگار برنده جایزه پولیتزره توی این کتاب اومده دنیای پنهان عادت‌ها و تأثیر عمیقشون روی زندگی ما رو بررسی کرده. حالا سوال اینه، این نیروی قدرتمند واقعاً چطوری کار میکنه؟ داهیگ توضیح میده که هر عادت، فرقی نداره خوب باشه یا بد، از یه الگوی عصبی خیلی ساده 3 مرحله‌ای پیروی میکنه. اسم این الگو چرخه عادته. بیایم با همین چرخه رو بازش کنیم تا ببینیم دقیقاً چطوری کار میکنه. همه چیز با یه نشانه شروع میشه که مثل یه دکمه استارت برای مغزه. این نشانه رفتار یا همون کار همیشگی رو فعال میکنه و در نهایت پاداش به مغزتون سیگنال میده که هی، این کار حس خوبی داشت، دفعه بعدم انجامش بده. همین چرخه ساده باعث میشه عادتها انقدر قدرتمند و خودکار بشن. حالا شرکت‌های بزرگ چطوری از این چرخه استفاده میکنن که ما رو به خرید وادار کنن؟ مثلا یه قولی مثل مکدونالد رو در نظر بگیرین. تصور کنین دارین رانندگی میکنین و گرسنتونم هست. نشانه چیه؟ همون تاق‌های طلایی معروف مکدونالد. رفتار شما اینه که سری میپیچین توی درایو ترو و سفارش میدین. و پاداش؟ آها، اون طعم آشنا و حس رضایت فوری از سیب زمینی سرخ کرده. مغزتون این چرخه رو ثبت میکنه و دفعه بعد که اون نشانه رو ببینین، هوس دوباره برمیگرده. اما نکته جالب اینه که همه عادت‌ها مثل هم نیستن. بعضی از عادت‌ها این قدرت رو دارن که کل زندگی شما رو متحول کنن. داینینگ به اینها میگه عادت‌های کلیدی. اینها عادت‌های کوچیکی هستن که مثل یه دومینو عمل میکنن و باعث میشن یه زنجیره از تغییرات مثبت دیگه هم توی زندگیتون اتفاق بیفته. تا حالا براتون پیش اومده که یه عادت خوب، مثلا ورزش صبحگاهی رو شروع کنین و بعد ببینین کل روزتون بهتر شده؟ مثلا تحقیقات نشون میده آدمایی که عادت به ورزش منظم دارن، ناخودآگاه توی بقیه جنبه‌های زندگی هم بهتر عمل میکنن. بهره‌وریشون بالاتر میره، تغذیه‌شون سالمتر میشه و حتی پولشون رو بهتر مدیریت میکنن. این همون اثر موجی عادت‌های کلیدیه. یه تغییر کوچیک نتایج خیلی بزرگی به همراه داره. خب، تا اینجا چرخه رو فهمیدیم و میدونیم از کجا باید شروع کرد. اما سوال اصلی اینه، چطوری عادت بد و سمج رو واقعاً تغییر بدین؟ اینجا قانون طلایی تغییر عادت وارد میشه. نکته کلیدی اینه، شما با نشانه نمی جنگین یا پاداش رو نادیده نمیگیرین. شما فقط و فقط اون رفتار وسط رو عوض میکنین. مثلا فرض کنین سر کار استرس میگیرین. این نشانه شماست. قبلا میرفتین یه شیرینی میخوردین، این رفتار بود. پاداش چی بود؟ یه حواس پرتی چند دقیقه‌ای. حالا میتونین رفتار رو عوض کنین. به جای شیرینی میرین چند دقیقه با یه همکار گپ میزنین. نشانه همونه، پاداش هم همونه. یعنی همون حس رهایی موقت. فقط راه رسیدن بهش رو عوض کردین. استارباکس دقیقاً از همین روش استفاده کرد تا به کارمنداش یاد بده چطور ما مشتریای عصبانی برخورد کنن. به جای اینکه کنترلشون رو از دست بدن، یه رفتار جدید یاد گرفتن، به شکایت گوش بدن، مشکل رو تایید کنن و یه راه حل پیشنهاد بدن. پاداش چی بود؟ همون حس کنترل روی اوضاع. یه تغییر ساده توی رفتار کلی نتیجه رو عوض کرد. خب، با همه اینها بیاین یه جمع‌بندی کنیم و ببینیم جعبه ابزار ما برای ساختن یه زندگی بهتر چیه. همه چیز توی این 3 قدم خلاصه میشه. 1. چرخه عادت بدتون رو شناسایی کنین. 2. یه عادت کلیدی برای شروع پیدا کنین. و 3. با حفظ نشانه و پاداش فقط رفتار رو تغییر بدین. چرا از همین امروز یکی از اینها رو امتحان نکنین؟ حالا که این ابزارها رو دارین، قدرت تغییر واقعا تو دست خودتونه.
اگه این خلاصه به دردتون خورد لطفاً لایک کنین، مشترک بشین و اون زنگوله رو هم بزنین تا تحلیل بعدی ما رو از دست ندین. هفته آینده هم با ما همراه باشین چون قراره بریم سراغ یک کتاب فوق‌العاده دیگه توی همین زمینه، یعنی عادت‌های اتمی از جیمز کلر. تا اون موقع خدا نگهدار.